دوستای عزیز سلام، امیدوارم که جور صحتمند سر حال باشین و ایام بکامشون باشه. دیگه سال نو است، سال نو، بهار نو، آرزوهای نو هم مبارکشون باشد. انشاءالله که سال خوب و خوش و آرام را پیش روی داشته باشین و پر از دستاوردهای خوب و قشنگ و دعا منیم که دا اما آرزوهای را که شما در دل دارین انشاءالله برسیم، یکشیم همگیشیم دیگه. بشت که ستاره چیز مگردیم. خب ما سلام درود منون در دوستان، سلام تقدیم منونه که درود منون. سلام درود دوستان عزیز در هر جایی که هستید، خوشحال سر حال باشید. سال نوش مبارک شنه، ماه رمضان را بلدش مبارک میگیم. انشالله که یک سال خوب را تمام بود پیش روی داشته باشه. دیگه قبلا اگه بوده چون نوروز جدا میمد و رمضان جدا میمد، دیگه میشد که نوروز را جدا یک قشنگ برنامه بگیری تجلیل کنی و رمضان را جدا و هیچ جدا. دیگه دوستا امسال رمضان و نوروز آردوش جنگ ده دیگه فعلا در حال جنگ معلوم نیه که رمضان زر میشه یا نوروز. دیگه باش که ستاره چی وقتی افطار است وقتی دوستای زن کوتا چاربایتی میخوانم از بعد روزی خیر افطار نان مخلی که آودانی از موم جمع نشنه از بینندام جمع نشنه. دیگه البته اول تقدیم منم در تو از بعد در دیگر دوستان مگم بلده تو شعری آزرگی میخوانم، بلده تو شعری آزرگی میخوانم، خیره که کمشی تکراری میخوانم. از یکی سال نو خود تیر کنی خوب بسته قرآن را تکراری میخوانم. بسیار عالی، بسیار عالی، تشکر. بسیار زیاد جور باشی دیگه. دوستار زیاد وقتی هم نگری و نه تفنی هم نه. روزه خیر افطار کنی؟ روزه افطار کنی و بعد از افطار انشالله بازم شاید ستاره گودن شعر دیگه هم داره. شاید گودن شعر ما هم بخششون پیدا کنم بخوانم جور کنم یا جور کده دیگه. دوستا از ما باشن سال نو شما باشین سال نو را بازم بخششون تبریک میگیم. انشالله که همگی مو سالی پر از برکت، پر از خوشی ها و پر از آرزوهای خوب داشته باشیم. نه خواهشم هم شعر را که قرار بود بخوانیم رو بخوانم که ما هم گوش کنم و دوستان گوش کنم که چیز خیلی جور کده چیز خیلی میخوانی. نه شما نوروز کن خیر. نوروز اما دگز را هر دو چکای تخینه کاش که پسم میدیدم تو را در سر زینه. حال تو در بخمه دیگه او زینه خواهر که من در بخت بودم نمیخوانی نه نشیر میگی نوروز ما دگز را هر دو چکای تخینه کاش که پسم میدیدم تو را در سر زینه. بسه دیگه آه دیگه نالی خیلی ما یک دن شیر تازه بلده تو جور کدام خون همتر نوه کاغذ بیزن تو خوش باید دوستان دوارستم خوش باید کم کاستیش را ببخشن و اگر انتقاد کرد انتقادش قبول دارم چر که شاید کامل نیم یک دن شیر بلده تو جور کدام چیز کوتا باید مگم دیده دنیا نامرده عاشقی که دیده دنیا نامرده عاشقی که خلاف هر کی سرده عاشقی که دی دنیای دو روزه چراغم دزیدی هر چی درد عاشقی که کتای مثل کوی قار دنیا گرنگ بال نمیتنی بار دنیا کشل کو کوی غم را دور کو از خو چیرچی کو سن خونه و بهار دنیا. مداوم درد غم در دیر نه
شیرینیت کردیم شیر خیلی نه خواهش می‌کنم. یک کوتاه بیت آخرش 4 بیتی آخرش منده. مداوم درد و غم در دلیمو، نمیرسید دور درازه منزلیمو. در شار عاشقی منزل بگیریم، شاید که حل بگرده مشکلیمو. بسیاری واه واه. تشکر واقعا همش کاش که تو زمزمه کردی. خیلی عالی بود، خیلی قشنگ بود. من ما ببینم که کجا زمزمه دو چیز یک 4 بیتیش کردی. بودم 4 بیتیش کردی. دیده دنیا نامرده عاشقی کو، خلافی هر کی سرده عاشقی کو. دیده دنیا نامرده عاشقی کو، خلافی هر کی سرده عاشقی کو. دای دنیای دراز چراغم، دزیدی هرچی درد عاشقی کن، دزیدی هرچی درد عاشقی کن. کچای مثلی کوی قاری دنیا، گیرنگ بال نمیتنی باری دنیا، گیرنگ بال نمیتنی باری دنیا. کشل کوی غم را دور کو از خو، چرچی کو سن خونو بهار دنیا، چرچی کو سن خونو بهار دنیا. مداویم درد و غم در دلیمو، نمیرسی دور دراز منزلیمو، نمیرسی دور دراز منزلیمو. در شاری عاشقی منزل بگیرم، شاید که حل بگرده مشکلیمو، شاید که حل بگرده مشکلیمو. دیگه دوستان امیدوارم که خوشیمون داشته و هر نظریات، انتقادات، پیشنهاداتی که شما داشته باشین دیگه هر دو دیده ما یا بله هر دو چشمای ما دیگه. من خود دیگه چیز گفتنی ندارم. اگر من شعر جور که دادم به دستو مخصوص توفه سال نو بود، توفه بلده دوستان بود، به دوستا تقدیم کنم شعر جدید. امید که دوستا خوش شنده باشه. حتما خوش میه و بسیار عالی بود، قشنگ بود. دست در نکنه، جور باشی. قلم تو همیشه همینطور سبز باشد، رسا باشد تا بخشی از ما و دوستا شعر زیاد جور کنی. دیگه ما فعلا چی میگه حافظه ما بخی هنگ ده دلیت شده هنگم گده دیگه. بازم تشکر که تو هستی و همچین شعرهای قشنگ و جور منی. ممنون و دوستارم دیگه وقت زیاد نمیگیری تا برنامه بعدم و شما را در الله پاک میسپاری و ویدیوها را دنبال کنین، لایک کنین، سابسکرایب کنین، شیر کنین. شعرهای جدید در راه، آهنگای جدید هم در راه، کامنت بدین دیگه. دوستا یک سالی خوب خوش رو پیش رو داشته باشد، بسن بلدشی خوبی ها و خوشی ها را آرزو بدون شک دیگه. سرشار از محبت باشه از زندگیشم، سالی نوشم و بهاری نوشم، آرزوهای نوشم
امید که هر چی غم است در سال کنه بمونه، هر چی که مریضی هر چیزی که است در سال کنه بمونه، سال نو را در خوبی و خوشی آغاز کنه. انشالله. حتما دوستان می زندگی نو را که سال که نو شد زندگی هم نو میشه، نه بهار نو میشه، آرزوها نو میشه دیگه، همه چی نو میشه دیگه. سال جدید رو دوباره از نو شروع می‌کنیم دیگه. هر روز و هر ساعت شم، هر دقیقه شم و هر ثانیه شم پر از خوشی ها باشه.